امروز میخوایم در مورد انیمیشن ها در داخل فلاتر با هم دیگه صحبت بکنیم و یه چند تا قسمت و چند جلسه و چند ویدیو رو میخوایم در مورد به انیمیشن ها در فلاتر اختصاص بدیم. امروز اولین قسمتمون هست و میخوایم در مورد انیمیشن کنترلر و توین ها در داخل فلاتر صحبت بکنیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. قبل از کار شروع بکنم ازتون میخوام که اگه تا الان کانال سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله بغلش هم بزنید به محض که من ویدیو جدید گذاشتم بتونید تشریف بیارید و ویدیو جدید ما رو هم تماشا بکنید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. فقط بگم که خیلی به من انگیزه میده که ویدیوهای بیشتری براتون ضبط بکنم. خب بریم سراغ کار. اولین موردی که شما باید در داخل پیاده سازی انیمیشن ها رعایت بکنید اینه که ما نیاز داریم، چون انیمیشن ها فریم به فریم که میخوان لود بشن و تغییرات در صفحه ما اعمال بکنن، ما باید از استیت فول ویجت استفاده بکنیم. خب تفاوت بین استیت فول و استیتلس ویجت که مطمئنا میدونید. برای همین چون فریم به فریم قرار تغییراتی انجام بشه در به اصطلاح یو آی ما، باید از استیت فول ویجت استفاده بکنیم. ولی بعد از اون در مرحله بعدی مثلا من میخوام بیام یک انیمیشن تغییر سایز پیاده سازی بکنم. میام اینجا مثلا من نیاز به یک انیمیشن کنترلر دارم. انیمیشن کنترلر برای چیه؟ کنترلر مطمئنا میدونید چیه. انیمیشن کنترلر برای اینه که شما اون انیمیشنی که پیاده سازی میخوای بکنی رو بتونی کنترلش بکنی، بتونی کارهای مختلف باهاش انجام بدی، استارتش بکنی، ریورسش بکنی، دیوریشنش تغییر بدی، کارهای مختلف. هر به حال با کنترلرها کارشون اینه دیگه، بتونیم که به صفات مختلف و پارامترهای مختلف اون به اصطلاح اکشن به خصوصی دسترسی داشته باشیم. من برای همین میام اینجا یه دونه انیمیشن کنترلر میسازم به نام انیمیشن کنترلر و داخل فانکشن init state میام این انیمیشن کنترلر خودم رو مقدار دهی میکنم. بهش میگم انیمیشن کنترلر یه وی سینک میخواد که من این دیس رو بهش میزنم و الان این کلمه کلیدی یا کیورد دیسی که من نوشتم زیرش ارور داره، بهتون میگم چرا. و میام یه دیوریشن مثلا بهش میدم که از من یه دیوریشن میخواد و دیوریشنش هم مثلا میدم سکند 5 ثانیه سمیکالون. این دیس رو اگر ببینید به من ارور میده. در کلاس هایی که شما میخواید به اصطلاح درش انیمیشن پیاده سازی بکنید، انیمیشن کنترلر داشته باشید، کلاس های شما باید از سینگل تیکر میکسین یا کلا تیکر میکسین استفاده بکنم. پس من اینجا باید بیام وید، اگر از یک انیمیشن میخواید از یک انیمیشن کنترلر بخواید استفاده کنید میگی سینگل تیکر پرووایدر استیت میکسین، یا اگر نه چند تا انیمیشن به اصطلاح چند تا انیمیشن کنترلر دارید از تیکر پرووایدر استیت میکسین استفاده میکنید. خب وقتی من اینو اضافه بکنم میکسین رو به کلاس خودم، میبینید که اینجا دیس من هم روش برطرف میشه. مورد بعدی که اینجا داریم این پس انیمیشن کنترلر ما ساخته شد. حالا من با این انیمیشن کنترلر میتونم بیام و به عنوان مثال مثلا انیمیشن کنترلر دات فوروارد بکنم، معنی اجرای انیمیشن هست، یا مثلا میتونم بیام و ریورسش بکنم، یعنی همون انیمیشن رو به حالت برگشتش برای من اجرا بکن. میتونم بیام حالت ریپیتش رو تعیین بکنم، برای این حالت ریپیتش هم مینیمم ماکسیموم و به اصطلاح ریورسش برگرده و یک دیوریشنی به عنوان پریود بهش بدم. و کلا این کارا رو میتونید با انیمیشن کنترلر خودتون انجام بدید. با همین انیمیشن کنترلر هم کارهای مختلف دیگه هم میشه انجام داد. مثلا من الان میتونم ولیوش رو بگیرم، بیهیویرش رو بگیرم، لوور باوند و به اصطلاح آپر باوند رو بگیرم. به صورت دیفالت شما براشون لوور باوند و آپر باوند هم میتونید تعریف کنید. حالا تو جلسات بعدی آشنا میشیم که حد پایینش و حد بالا چی باشه، این انیمیشن کنترلر بین چه اعدادی بالا پایین بشه هم میتونید تعیین بکنید. ولی اینجا اون به اصطلاح رنج عددیه رو، اون رنجی که آقا مثلا الان انیمیشن میخوام که از به اصطلاح یه سایز باکسی میخوام، یه کانتینری میخوام که اندازش از 100 بشه 200 با انیمیشن تغییر بکنه. این 100 میشه لوور باوند و 200 میشه آپر باوند. این لوور باوند و آپر باوند رو شما میتونید اینجا این رنج رو میخوایم با کلاسی به عنوان توین استفاده بکنیم و پیاده سازیش انجام بدیم. خب من اینجا چه کاری انجام میدم؟ میام اینجا میگم که لیس برای من بزن انیمیشنی از نوع دابل، اسمشو مثلا میذارم سایز انیمیشن و میام اینجا سایز انیمیشن رو مساوی قرار میدم بهش. میخوام یک کلاس یک شی بدم از نوع توین گفتیم اون رنج عددیه رو، اون لوور باونده، آپر باونده رو یا اون بیگین اند رو ما میایم با کلاس توین پیاده سازی میکنیم. بیگینش رو میگم مثلا 50 و اندش رو میگم 200.
در مرحله بعدی کاری که من باید انجام بدم اینه که من اینجا بیام توین خودم رو از نوع دابل بذارم، بهش بگم که تو قراره که یک دابل برای من نگهداری بکنی و در آخر یه دات انیمیت بزنم. این دات انیمیت از شما یک انیمیشن کنترلر میخواد، یا باید انیمیشن کنترلر خودتون رو بهش معرفی بکنید و من اینجا بهش میگم انیمیشن کنترلر، یعنی بهش میگم که این انیمیشن قراره توسط این انیمیشن کنترلر اجرا بشه. حالا میام پایین و اینجا انیمیشن کنترلر خودم دات فوروارد میکنم. حالا انیمیشن من مطمئنا اجرا میشه، ولی من اینجا کاری که میخوام انجام بدم اینه که اینجا به کانتینر خودم یه دونه هایت بدم. حالا چی باید بیام به این هایت بدم؟ من باید بیام بگم که دیگه هایت استاتیک یا ویس استاتیک نباید بهش بدیم، باید بیایم و از همون سایز انیمیشن استفاده بکنیم، یعنی از همون توین خودمون استفاده بکنیم. بهش میگم که مثلا سایز انیمیشن دات ولیو و بعد از اون به ویسش هم میگم که سایز انیمیشن دات ولیو. خب مورد بعدی یک کالر هم بهش بدم، یک کالری هم به این به اصطلاح میگم colors dot red. colors رو حذف بکنیم از کتابخونه متریال. خب و مورد بعدی که اینجا به وجود میاد، خیلی دقت بکنیم. من برای که این lower bound و upper bound رو بتونم بگیرم، یعنی تغییرش رو بتونم داشته باشم، باید بیام و لیسینری داشته باشم. یعنی من تا اینجای کار شما میبینید الان انیمیشن اجرا میشود، یعنی اون سایز باکس انیمیشن من اجرا میشه و از 50 شروع میکنه تا 200 اجرا میشه، ولی به اصطلاح من هیچ ست استیتی میبینید کرده باشم؟ نه، هیچ ست استیت نکردم، یعنی یو آی من ریبیلد نمیشه که من این انیمیشن رو بتونم ببینم. کاری که من اینجا میخوام انجام بدم اینه که بیام اینجا، شما باید تشریف بیارید یه دونه لیسینر، اد لیسینر در انتهای این به اصطلاح توین خودتون بزنید و اینجا من بیام پرینت بگیرم، مثلا چی رو؟ ولیویی که داریم رو بهش بگم که مثلا سایز انیمیشن دات ولیو و در انتهاش هم مثلا من بیام یه دونه ست استیت بزنم. یه بار دیگه از برنامه میگم ببینید که برنامه به چه شکلی در میاد. خب نکنید الان من یه دونه کانتینر دارم که از سایز رنگش قرمزه، از سایز 50 شروع میکنه و توی 5 ثانیه انیمیشن کنترلر ما 5 ثانیه بود، توی 5 ثانیه به سایز 200 میرسه. و اگر کنسول رو هم تماشا بکنید، اون ادلیسینری که زدیم میبینید که از اینجا از 50 شروع کرده و هر فریم و هر لحظه و هر ثانیه این به اصطلاح باوند ما داره بیشتر میشه تا میرسه به آپر باوند یا اون به اصطلاح اندی که ما مشخص کردیم. در کنار این توین های مختلف که شما میتونید پیاده سازی کنید، این توین دابل بود. توین اینت میتونید بزنید، توین کالر هم میتونید بزنید. توین کالر به چه شکلیه؟ یه دونه کماندی از این میگیرم، این انیمیشن من میشه از نوع کالر و اینجا بهش میگم که این انیمیشن هم کالر انیمیشن هست. خب میام در مرحله بعدی یه دونه سایز همین رو کپی میگیرم اینجا و اینو میگم که کالر انیمیشن، یه دونه کالر توین بهش میدم، به جای توین کالر توین بهش میدم و این رو هم پاک میکنم و اینجا به جای 50 بهش میگم کالرز دات مثلا رنگ زردی باشه، اینم بهش میگم کالرز دات رنگ مثلا بنفش. بعد این انیمیشن کنترلر اوکی، اینجا ببینم که مشکلش چیه. اینجا رو فقط من باید نالبلش بکنم. خب میبینید که الان من کالر انیمیشن خودم رو با کالر توین، به جای توین با کالر توین پرش کردم. بیگینه چه گفتم رنگ فلان، رنگ زرد مثلا، بعد اندش گفتم رنگ بنفش و در انتها هم این انیمیشن جدیدی که ساختم رو هم دوباره انداختم رو همون انیمیشن کنترلر و یه لیسینر هم براش فعال کردم. حالا من میام اینجا و در ادامه همین کالر انیمیشن رو من ولیوش رو ایمپورت میکنم. اینجا دیگه به این کار نداریم و ست استیت این رو هم دیگه من برمیدارم، چون پایین داریم ست استیت میکنیم همراه با اونها، میتونید ست استیت اونم انجام بدید، ولی داریم ست استیت میکنیم اینجا. و شما کالر انیمیشن ببینیم چی برای ما چاپ میکنه. بریم بعدی یه استارت و اگه اینجا تماشا بکنید، ببخشید من اینجا اعمال نکردم. اینجا شما بعد از اون باید که دیگه رنگ قرمز رو بیا چی بگی که کالر انیمیشن دات ولیو، یعنی دیگه انیمیشن خودت رو بگی ولیوشو بیا من ست بکن. من یه بار دیگه رام میگیرم از برنامه
و میبینید که از رنگش زرد شروع میشه تا رنگ توی 5 ثانیه میاد به رنگ بنفش. و اینجا هم اگه تماشا بکنید رنگ هایی که تو هر فریم تغییر کرده میاد به من میده. از این رنگ میگه شروع کردم، ببخشید از این رنگ میگه شروع کردم و هر فریم و هر لحظه رنگی که داشتیم تغییر کرد تا رسید به اون رنگ که ما در آخر ست کردیم به رنگ بنفش. شما پس میتونید این حالت رو هم برای خودت داشته باشی. از کالر توین هم میتونید استفاده کنی، از این توین میتونید استفاده کنی، از دابل توین میتونید استفاده بکنی. توین ها همینن برای اینکه یک بیگین و اند، یک ابتدا و انتهایی برای انیمیشن های خودمون در نظر بگیریم. حالا من کاری که میتونم مثلا انجام بدم اینجا اینه که بیام مثلا بگم که انیمیشن رو فوروارد کردم، اینجا when complete یا when complete or cancel هم داریم، میگه زمانی که کامپلیت شد. بگم زمانی که کامپلیت شد انیمیشن دوم، انیمیشن دیدید همزمان بود، میخوام اول بزرگ بشه، بعد از اینکه بزرگ شد کاملا سایز باکس من مثلا کانتینر من به 200 رسید، بعد رنگش عوض بشه. من اینجا چه کاری انجام میدم؟ من اینجا به اصطلاح میام میگم که انیمیشن کنترلر رو که زدیم، برای این کار من به یک انیمیشن کنترلر دیگه نیاز دارم. میام میگم یه انیمیشن کنترلر 2 مثلا و یا کالر انیمیشن کنترلر، به این شکل معمولا اسم‌گذاری بکنید. حالا من برای اینکه زودتر کارم انجام بشه دارم این کارو انجام میدم. اینم میام میگم 2، اینم تو 5 ثانیه میخوام انجام بشه. اینجا میام میگم که کالر انیمیشن به اصطلاح انیمیشن کنترلر 2 رو باید برای من نگهداری بکنیم. خب اینجا فقط حواستون باشه دوباره ست استیج رو باید برگردونم چون دیگه همزمان نیستن دو تا کنترلر مختلف داریم استفاده میکنیم. و انیمیشن کنترلر 1 که سایزش بزرگ شد when complete شد، وقتی انیمیشن اولی اجرا شد و همه چی اوکی بود، تازه بیاد انیمیشن کنترلر 2 رو داد فوروارد مثلا بکنه و همه چی اوکی. به نظرتون بریم یه استارت بگیریم. کالرم این پرینت هم از اینجا پاکش میکنه. یه بار رام میگیریم ببینیم که چه شکلی در میاد. میبینید که الان رنگش زرده، داره بزرگتر میشه و به محض اینکه تکمیل شد الان رنگش داره به سمت بنفش میره توی 5 ثانیه تا زمانی که به رنگ بنفش در بیاد. پس شما میتونید برای پیاده سازی انیمیشن ها در داخل فلاتر از انیمیشن کنترلر استفاده بکنید و این انیمیشن کنترلر گفتیم به شما اجازه اینو میده که شما بتونید انیمیشن های خود رو کنترل بکنید. در جلسات بعدی با انیمیتد بیلدر و اینجور ویجت ها هم آشنا میشیم، ولی این جلسه مخصوص انیمیشن کنترلر و توین بود که توین هم گفتیم برای بیگین و اند یا اپر باوند و لور باوند هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. از وقتی که در اختیار بنده گذاشتید بسیار بسیار شما ممنونم و شما رو به خودم میسپارم تا ویدیوی بعدی. خدا یار نگهدارتون.